دوستا برادر السلام علیکم. ماستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ولاگز شما را خوش آمدید میگم. اور گذشته چند روز پیش که در اسپینی رود یک حادثه شده بود. آرزو دختر حیدر علی نیشنل کراته پلیر است بود اور برای بازی ما رفتن ایوب استادیوم. موتورسایکل سلیپ کرد اور زخمی شدن. یک چند روز دبنه آریان اسپیتال ادمیت بود اور بالاخر موت را شکست داده نتانست اور کدی خدا بیامرز شد. اور بسیار افسوس است که در این عمر که است که یک اسپورتسمن، یک خوب پلیر که یک روشن مستقبل داشت اور اونا که است از وقت پیش از دنیا رفت. اور این تمام چیزی که ما مفهمم که از دستی به احتیاطی است که احتیاط که است لازمه. اور امیر چیز را مگم که مردم که است باید جوانا هلمت ضرور استعمال کنه موتورسایکل چلان دو ٹائم کے است. دخترہ بچہ چیزی کی موٹرسائیکل استعمال نن اور احتیاط کرنا، اسپیڈ نہ لگانا اور ہیلمٹ ضرور استعمال کرنا. اور یہ ٹائم دا امام بارے ولی اثر امام بارہ کہستا ہے انجی مردمہ ہم دو شروع نہ درو آستے آستے مایا 9 بجے ٹائم جنازہ است. جنازه که سوال کنن دیگه بودم شما نشون میدم. اور دوستان اینجی که دزمو که است ماستر موسی صاحب موجود هستند از ایگنا پرسانی که این حادثه که است که شده منیزی چقدر کوتاهی از طرف آرزو شده. شما چی مفهمین که آیا اگر هلمت دبل سر شما بود خوی روز امروز میمد که خدا بیامرز بشود در تر کم وقت که است. موسی صاحب سلام علیکم. سلام علیکم آقا جان، خوبین سر بخیر؟ چی ممکن شما در باره که است؟ یا خو تمام ویورز ته سلام پیش کنم. دیگه درباره همزی موجوده واقع است که همین انگریزا خوار از مو است که همین حادثه پیش آمده. دیگه ضروری است که در دوران ڈرائیوینگ باید احتیاطی تدابیر آدم اختیار کنه، خاصا استعمال هلمت اور خاصا بیچاره سیاسر بود. این خو یقینا باید که اینا خو قصرین یا قصیزانی یا مطلب اینا خو انتهایی لازمی بود برایش که هلمت زم کرد. همین تر نوجوانا که بایک می چلانا، حتی که گاڑی می چلانا، ڈرائیوینگ مونن، موٹرسائیکل هم اسپیڈ می چلانا، ون ویلنگ مونن، اوور اسپیڈنگ نہ کرنا. اوور اسپیڈنگ نہ کرنا انشاءاللہ. ابو جان ازو کستا انتهایی قیمتی ہے، باید قدرم زو جان کو بفهمه. بلده والدین چی برای قوم کستا بسیار ناجان اسنا لازمی است، لہذا اینا باید بحتیاطی نہ کرنا. اور آقا جان یک دیگر گزارش هم منم که در دوران ڈرائیوینگ که آدم گاڑی ماڑی می چلانا، خصوصا دبله های ویز طرف کراچی مورا، اسلام آباد مورا، شاربورو مورا، حتی دبله شارم همین سیٹ بیلٹ کستا ضرور کرتا. سیٹ بیلٹ اگر مبود خو علی جان که است از دنیا نمورافت نه، علی جانم نمورافت نه. لہذا یہ رکستا معمولی نہ کری تورا رکستا ٹریفک قوانین کستا بلکہ سیفٹی انسان استا. بالکل یہ رکستا بالکل باید 100% آدم کوشش کنه بله شمال کنه. مهربانی جور باشین سر. تhank you. دوستا کدزمو که است سابق ناظم هزاره ٹاؤن احمد علی کوزاد صاحب موجود است. کدزنا که است پرسان مونیم که آیا این چیزه آرزو که از دنیا رفت اور رفتن از این رفت و خوار انسان مور سر، لیکن این رنگا که است نه که هلمت دبل سر شنا بود. اینی اول پوینت که است از دماغ از ما ممات که هلمت اگر موجود خوب بچاو میشد. شما چی میگن سر؟ یقینا بسیار زیاد افسوس شده چونکه دختر من پارتی از ما بودن، من هزاره دموکراتیک پارتی بنیادی کونسل خواتین هزاره ٹاؤن صدر شم بود. صحیح. نا پورا فیملی
یه خوب برای تعزیت باشه، برای فامیلیش، برای تمام. دوم دیگه کستا بسیار اکتیو دختر بود. من اسپورتس ماشاءالله من اسپورتس کستا علم خانشی بیگار افتاد، مطلب پر از مدال بودن. رضا خوارشم بازی می‌کنه. البته یک چیز که ما امروز هم پرسان کردم موی بود که هلمت ضروری است. اگر امروز مطلب او هلمت مبشیده یقینا کستا شاید میلگا نموشد که امروز موشد که جمع شده. بر صورت احتیاط لازمیه. ما اگر مادر از رشته دارایش تعزیت منو یقینا یک افسوسناک واقعه برای امروز من سوشال میدیا میگن تمام جوانان خواستن اسپورتس سال افسوس کردن است. پیغام یک ریزگاه گمیز یک ریکوست از جوانان که موتورسایکل به احتیاط و هلمت لازمی کسته استعمال کنند. تشکر. और الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما أبدا. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما أبدا. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله. وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد ومصطفى جعفر وعلي بن إسحاق ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم کدوم منتظرات چلنده بود؟ سهش گرفته تابیده کدوم بازم یعنی این یکی چیز بودی باز مو برکز باشه دوستا که رزمو که است اینجی دسر خاک چونکه شاو تایم هم است اور جنازه ارزو را بردن اور ارزو که بود اونا شاگرد غلام علی استاد بودن دیگه از غلام علی استاد پرسان درباره از اونا که چی رنگا پلیر بود اور چی رنگا شخصیت از اونا چی بود. بسم الله الرحمن الرحیم. ارزو یک ټالنتد بازیگر بود، بسیار ټالنت داشت و در نیشنل گیم، در نیشنل چمپیونشیپ، آل بلوچستان کو مدال زیاد داشتن و در بین الصوبایی گیمز سلکت بودن از طرف وابده هم در نامینیت شده بود که نام شد در منه وابده تیم هم دیده بودی، لیکن بدقسمتی بودی یا رضای خدا بگه که مطلب یک انسان دمو تا یک جایی را که چیز مونن از او بعد یه مو تقدیر الهی است که مطلب دمو آرزوی خو نرسید. دمو بسیار یک تلنتد دختری با شجاعت با
از هر نگاه کانفیدنس خوب داشت، اخلاقش خیلی خوب بود. قدی امی کانفیدنس داشت که یه همیشه بلی موتورسیکل میماد ما رفتم و در هر جایی که بود بس در بلی خو بروسه داشت، هم در بازی خو، هم در اخلاق خو، هم از کردار زی دختر بسیار مو در چیز بودی. همیشه مو یه یقینا که مور بخی سمجاوم کرد استاد نه یعنی تو موشه هر کاری که در چیز بود خوب نه خداوند عالم امو هیرو را یا امو آدمایی که خیلی در این دنیا خوب کردارش خوب است و را دورانش کوتاه میره. معلوم نیست که چرا این طرح بخی افسوس منه انسان که مثلا در این کم تالنت کی داره. به هر حال مو بسیار افسوس شد، یک ضایع کلان شد بخش مردمی آذر، بخش اسپورتس دیپارتمنت، بخش بلوچستان ورزشی بلوچستان، بخش پورا پاکستان. یه امیدهای زیاد داشتم. همیشه میگفت ما باید ساوت ایشین بازی کنیم، ایشین بازی کنیم. همیشه در ذهنش می بود. رگولر هم ترینینگ میکرد، همیشه دائم هیچ وقت کلاسی غیر حاضر نبودم. هم صبح میماد، هم روزای هفته و یک شنبه همیشه صبح میماد، بس شام هم میماد ورزش میکرد. یک بسیار یک تالنتد، یک دختر بسیار با صلاحیت بود که خداوند عالم او را از یه رضای خدا بودن دیگه که علمو چیز رو گفتن نمیتونی که هیچ چیزی نداره. مثلا کجا رفته بودن اینا بازی کردو؟ نشنل چمپیون بودن نه؟ نشنل چمپیون بودن ولی بازی کو تالنت خیلی زیاد داشتن، خیلی چیز بودن. در این زمان بازی های تو شده که سلف فینانس شده. سلف فینانس که اصلا یعنی مثلا باید هر کس که خوب چیز داره و زیاد گورنمنت سپورت نمونه اون که مثلا گورنمنت سپورت میکنی باید از خود خوبوری. از اول کم خوب بود حالی دهی اواخر که است دهی آخره اصلا گورنمنت نیت خاص یک پلیر یک چیز رو باید سپورت کنه و سپورت نمونه در اون اندازه‌ای که باید باشه دیگه. از او خاطر اینا از فینانشال مشکلات زیاد بودن، باز دو زیاد بازی خود پارتیسیپیت کردن نمیتونستن. از این خاطر اون شوق داشتن یه موضوع حکومت بلوچستان از اسپورتس دیپارتمنت که نسل یک خوار دیگه از این بسیار تالنتد است در مختلف گیم ها اینا پارتیسیپیت کرده در نشنل گیمز، در نشنل چمپیونشیپ. باید همی اونایی که از خوار ریزی ازیه که در بازی مونه اونا رو باید سپورت کنن که آرزو رو مثلا نمو مقصدی آرزو رو اینا بتونن در خوب انداز اینا باید بلوچستان رو نمایندگی کنه، پاکستان رو نمایندگی کنه. در نظر از ما اگر گورنمنت سپورت کنه، گورنمنت سرپرستی گورنمنت باشه، دو خوار دیگه ماشاءالله وایش کلان خوید چی دو خوار دیگه که من اسپورتس است اسپیشلی کاراته بازی نه اونا را اگر سپورت کنه اونا هم از آرزو در کمی نیه میتونه امو تارگت آرزو را امو مقصدی آرزو را ده خواهرش پورا کنه، آرزوهایش پورا کنه، خوارش پورا کنه. اگر سرپرستی باشه ما از گورنمنت بلوچستان از اسپورتس دیپارتمنت گزارش میرمونه که کم از کمی جوانی که از دست رفته ضایعی که یک تالنتد پلیر بلوچستان از ضایع شد، مو باید مو نسل بعدیش را یا مو خوار ریزش را که سنا نام داره یک ریزه دیگه شک او رو باید حکومت بلوچستان سپورت کنه تا که بتونی اینا مو مقصدی آرزو را مو آرزوی را باید اونا پورا کنه که بخش قوم از مو بخش بلوچستان یک سرفخری باید. یعنی بسیار کلان نقصان شده برای حلقه اسپورتس که است از بالکل رفتوی آرزو که بالکل این امیر خمس چرا نسلا مثل شایده باسی، نرگس زارا، مثل نازگل، کلثوم زارا، مثل نعمت الله، مختلف اونایی که اینترنشنل نشنل بازی کرد اونا اساسا اگر طرفی ریتایرمنتی ما یعنی مطلب از بازی در کوچینگ ما باید مثل آرزو مثل می سنا که خوار آرزو است اینا باید جای زور پر کنه. یه کمک لازم داره، سرپرستی لازم داره. سرپرستی بغیر اسپورتس دیپارتمنت بغیر گورنمنت سطح یه هر آدم که در این زمان در این گرانی در این مهنگایی در نظر از ما خیلی مشکل است که بتونن مثلا
नुमाइंदगी पाकिस्तान व नुमाइंदगी बलूचिस्तान करना। ऐसा हुआ कि आरज़ू जो है सेक्रेटरी स्पोर्ट्स के नाम से कोई टूर्नामेंट होने जा रहा था अयूब स्टेडियम में। वहाँ खेलने के लिए जा रही थी अपनी बाइक पे। तो इनका जो एक्सीडेंट है वो स्पिनी रोड पर हुआ। तो इनको फिर शिफ्ट किया गया वहाँ से ट्रॉमा सेंटर, फिर ट्रॉमा सेंटर से उन्होंने आर्या हॉस्पिटल रेफ़र किया। ये आर्या हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थी। तो इस दौरान जो है क्योंकि आरज़ू की जो फैमिली है वो उनका ताल्लुक़ हमारी जमात से है, तो वो जो है उन्होंने हमें अप्रोच किया। फिर हमने सेक्रेटरी स्पोर्ट्स साहब का अप्रोच किया कि इनकी इलाज मुआवजे के लिए उनके ताउन की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत गरीब बैकग्राउंड से है। तो हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं सेक्रेटरी स्पोर्ट्स साहब का कि उन्होंने ये बात सीएम साहब की नोटिस में, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की नोटिस में लेकर आए और उन्होंने इनकी इलाज की जो एक्सपेंसेस है वो बर्दाश्त करने का ना सिर्फ वादा किया बल्कि ख़ुद सेक्रेटरी स्पोर्ट्स साहब मेरे साथ उन्होंने आरज़ू का जहाँ पर वो एडमिट थी वहाँ विज़िट किया, उनकी अयादत की। उसके बाद आज सुबह हमें पता चला कि आरज़ू जो है बलूचिस्तान की स्पोर्ट्स के आसमान पर एक चमकता दमकता सितारा वो हमें नहीं रहा, जो कि ना सिर्फ बलूचिस्तान के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए और बिलखसूस हज़ारा कौम के लिए एक आप कह सकते हैं कि एक बहुत दिल खराश और अफसोसनाक वाक़या हुआ। इनकी जो नमाज जनाजा से कुछ देर पहले अदा की गई, जिसमें इलाके के सियासी रहनुमा, कबायली शख्सियात और मुख्तलिफ तबका की دوستان دوم د قبرستان هزاره تاون اور یعنی شما نشان میدم که مردمی ٹیم که است برای واک برومشن اور یک خوب منظر چیز قبرستان سرسبز اور بورو منالی شاو ویڈیو جوړ کده بلوم تدفین آرزوره اور علی بورم قبر شیرم یک ویڈیو کنم برای شما. دوستا اینی است قبر آرزو بنت حیدر علی. خدای را جنت نصیب کنه اور کده زی دعا کسته ویڈیو را من جایند منم که خداوند تعالی را د جنت اعلی مقام بده اور مادر پدر زیر خوار برایش را صبر بده اور بسیار افسوس میشه که قص دایی کم عمری که استانه از دنیا رفت. یه وقتی رفتاش نبود لیکن چیزی مثل هر چیز که خدا خودشی بهتر مفهمه اور هر کس در وقت خمایه در وقت موره از دنیا دیگه. جور باشین دوستا، خوش باشین شما.